فریبا خیال آفرین پرشکنج، بر آتش برقصد چو جادوگران، ببندد به افسون جادوییش سبک دیدگانم به خوابی گران. به نیروی سیاله نشعه بخش، فراز فلک بال و پر واکنم، رها از کمند زمان و مکان، جهان تا جهان را تماشا کنم. تو ای فارغ از غم به انکار من، تو ای فارغ از غم به انکار من، چه کوشی که جانت غمین نیست نیست. بدانستی ار درد من داشتی، که ما را دوایی جز این نیست نیست. با درود فراوان خدمت یکایک عزیزان و همسفران، امیدوارم که جسمی سلامت، دلی امیدوار و روحی آرام داشته باشید. امروز با همسری به آرامستان بهشت زهرا قطعه 77 ردیف 133 شماره 86 میزنیم و مدتی رو در کنار مزار شاعر، نویسنده، پژوهشگر و ادیب نامدار و برجسته میهن عزیز میگذرونیم. علی اکبر سعیدی سیرجانی در 20 آذر ماه 1310 در سیرجان متولد شد. تحصیلات ابتدایی را در زادگاهش گذراند و سپس وارد دانشسرای مقدماتی کرمان شد. در سال 1330 به دانشگاه تهران راه یافت و تحصیلات خود را در رشته فلسفه به پایان رسانید. پس از چند سال تدریس در سیرجان و بم به تهران رفت و همکاری خود را با دکتر محمد معین برای لغتنامه دهخدا آغاز کرد و تدوین واژگان قسمت حرف میم از لغتنامه را به عهده داشت. وی با ارائه مقالات فرهنگی در مجلاتی نظیر بامشاد و نگین به نقد حکومت وقت می پرداخت. وی تألیفات بسیاری دارد که از میان آنها می توان به شیخ سنان، افسانه ها، خاکستر، زیر خاکستر، سیمای دو زن، ضحاک ماردوش و بیچاره اسفندیار اشاره کرد. بعضی از تألیفاتش پس از چاپ در زمره کتاب‌های زاله یا گمراه کننده قرار گرفتند و ممنوع طبع شدند. سعیدی سیرجانی در حکومت دینی وقت مرتد شناخته شد. وی در 23 اسفند ماه 72 توسط مأمورین اطلاعات بازداشت شد و پس از 9 ماه زندانی شدن در 6 آذر ماه 1373 به طور کاملا مرموزی در زندان درگذشت و در آرامستان بهشت زهرا به خاک سپرده شد. علت مرگ وی سکته قلبی گزارش شده. اکنون به 2 سرودی زیبا از این عالی مقام شعر و ادب میهن عزیزمون گوش فرا می‌دهیم. هیچ پیش آمده که از هستی دلگیر شوی، هیچ پیش آمده که از جان و جهان سیر شوی، هیچ دانی چه گران بار غمی است که از پس عمری با سعی و عمل خو کردن، فارغ از سیر فلک
رو به زمین آوردن، وانگهی این سیاه کار هوسباز سراپا نیرنگ بزند چرخی و بازیچه تقدیر شوی. هیچ می دانستی چه غم جانکاهی است؟ نوز برنامده از چاله فتادن در چاه، نوز نکشوده ز افسانه و افسون گرهی، با 200 بند گران بسته تزویر شدی. هیچ دیدستی در پهنه گیتی جایی کندرو نسل جوان از پس عمری شور و طلب و جوش و خروش، خسته از بار ملالی که گرفته است به دوش، مشت خود بر دهنت کوبد و آشوبد اگر بشنود از تو دعایی که برو پیر شوی. هیچ باور داری زیر این برشده دودوش زنگاری سرزمینی است عجیب، همه چیزش وارون، کندرو مرگ به از زندگی است، شرف انسان در بندگی است، دیده گریان خوب است و لب خندان بد. موهبت های خدا فقر و نیاز و مرض است که کنی عصیان روزی تا اگر سیر شوی. هیچ پنداشته ای بسته به آینده امید، عاشق صبح سپید، ای به سودای طلوع سحری جست زجا، راه پیمای جهان فردا، کس پس عمری سعی و عمل و شوق و امید، زیر آوار شب تیره زمین گیر شوی. هیچ می دانستی وندر این دامگه جهل و جنون زرق و ریا، به گناهی که چرا دم زدی از چون و چرا، هدف ناوک مردفگن تکفیر شوی. هیچ پیش آمده که از هستی دلگیر شوی، هیچ پیش آمده که از جان و جهان سیر شوی. خبرداری شیخ دانا که من خدا ناشناسم، خدا ناشناس، نه سر بسته گویم در این ره سخن، نه از چوب تکفیر دارم هراس. زدم چون قدم از عدم در وجود، خدایت برم اعتباری نداشت، خدای تو ننگین و آلوده بود، پرستیدنش افتخاری نداشت. خدایی بدین سان اسیر نیاز که بر طاعت چون توی بسته چشم، خدایی که بهر دو رکعت نماز جهایت به رحم و جهایت به خشم، خدایی که جز در زبان عرب به دیگر زبانی نفهمد کلام، خدایی که ناگه شود در غضب بسوزد به کین خرمن خاص و عام، خدایی چنین خودسر و بلهوس که قهرش کند بیگناهان تباه، به پاداش خوشنودی یک مگس ز دوزخ رهاند تنی پرگناه،
خدایی که با شهبر جبرئیل کند شهر آباد را زیر و رو، خدایی که در کام دریای نیل برد لشکر بیکرانی فرو، خدایی که بی مزد و مدح و ثنا نگردد به کار کسی چاره ساز، خدا نیست بیچاره، ورنه چرا به مدح و ثنای تو دارد نیاز؟ خدای تو گه رام و گه سرکش است، چو دیوی کش باید افسون کنند، دل او به دلال بازی خوش است، وگرنه شفاعتگران چون کنند؟ خدای تو با وصف قلمان و حور دل بندگان را به دست آورد، به مکر و فریب و به تهدید و زور به زیر نگین هرچه هست آورد. خدای تو مانند خان مغل به تهدید چون برکشد تیغ حکم، ز تهدید آن کار فرمای کل بمانند کروبیان سم و بکم، که دریای قهرش درآید به موج، نداند گناهکار از بیگناه، به دوزخ فرو افکند فوج فوج، مسلمان و کافر سپید و سیاه. خدای تو اندر حصار ریا نهان گشته کس کس نبیند گزند، کسی دم زند گر به چون و چرا، به تکفیر گردد چماغش بلند. خدای تو با خیل کروبیان به عرش اندرون بزمکی ساخته، چو شاهی که از کار خلق جهان به کار حرم خانه پرداخته، نهان گشته در خلوتی تو به تو، به درگاه او جز تو را راه نیست، توی محرم او که از کار او کسی در جهان جز تو آگاه نیست. تو زاهد بدین سان خدایی بناز، که مخلوق طبع کجندیش توست، اسیر نیاز است و پابند آز، خدایی چنین لایق ریش توست. نه پنهان نه سربسته گویم سخن، خدا نیست این جانور اژدهاست، مرنج از من ای شیخ دانا، که من خدا ناشناسم اگر این خداست.